خب برای اینکه این در واقع جرقه حاصل از ترانس AC مونو تبدیل کنیم به چند هزار ولت DC نیاز به از این خازنا داریم. تشکیل شده از این مفتولا با یه پیچ و مهره است و یه خازن. حالا چه جوری نشونتون. خب بریم برای تست خازن های ولتاژمون با ظرفیت تقریبا 9 نانوفاراد که موازی شده با ترانس های ولتاژ. در واقع بدنه آلومینیومی قطب مثبت هست و پیچ و مهره قطب منفی هست. قرار آرکو بین جامپر و بدنه مشاهده کنیم. این هم از آزمایش.